تاجیک است، از خاکی نورانی است، از بخارا سمرقند، از قصه جهانی است. از رودکی صدا، از نخستین شعر جان، از دل تاریخم آتش جاودان. فردوسی نوشت نام ما را با قلم، شاهنامه زنده کرد ملت و عالم. از ابن سینا المخر در خون، از نور دانش شدیم معروف جهان. ما از گذشتاییم، ما ریشه زمان، ما فرزند یک داستان جاودان. ریشه من تاجیک است، افتخار من است، از کوروش تا سامانی تاریخ من است. در رگ من جاری است نور 1000 سال. من تاجیکم، زنده ام، یک جهان بال. از مولانا عشق آمد، از سعدی سخن، از خیام فلسفه، از دل تا آسمان. داریوش با قدرت ساخت جهان بزرگ، کوروش با عدالت شد در تاریخ چون نور. از سامانی دوباره نام نیاکان زنده شد، ما زنده کردیم یک تمدن آزاد شد. از حافظ و نظامی نغمه دلنواز، هر بیت یک جهان، هر نفس یک راز. ما از گذشتاییم، ما ریشه زمان، ما فرزند یک داستان جاودان. ریشه من تاجیک است، افتخار من است، از کوروش تا سامانی تاریخ من است. در رگ من جاری است نور 1000 سال. من تاجیکم، زنده ام، یک جهان بال. از زرتشت تا امروز آتشمان روشن است، از هر ذره خاک تاریخ من روشن است. نه فقط یک ملت، یک فرهنگ بزرگ، ما ریشه جهانی، آغاز صبح بعد. ریشه من تاجیک است، نور جاودان، ما فرزند تمدن بی پایان. از شرق تا غرب صدای ما رسد، تاجیک میماند تا جهان هست.